رحیم چی شده؟ خیلی نگران به نظر میای. ببینم حالت خوبه؟ نمیخواد الکی دلسوزی کنی. هیچ وقت فکر نمی کردم که تو انقدر دروغگو و فریبکار باشی. اصلاً معلومه چی داری میگی رحیم؟ ببینم تو هنوز اسکندر رو دوست داری؟ این چه رفتاریه رحیم؟ چرا همش حرف زدنت با اونو از من پنهان میکنی؟ من از اون روز دیگه اصلاً با اسکندر حرف نزدم. حتی شماره‌ش هم پاک کردم رحیم. تو کی هستی؟ چه جور آدمی هستی؟ تو واقعاً منو نمیشناسی؟ من تو رو نشناختم چون عشقت کورم کرده بود. من نمیدونم آخه چه بلایی سر تو اومده رحیم. تو اون روز به من گفتی که شماره اسکندر رو از موبایلت پاک کردی و دیگه باهاش حرف نمیزنی. درست میگم یا نه؟ آره خب. اما فهمیدم که پریروز با اسکندر دوباره حرف زدی. گول زدن من برات خیلی راحته نه؟ برو گوشی تو چک کن. شاید اسکندر دوباره بهت زنگ زده باشه. رحیم من دیگه با اسکندر حرف نزدم. ممکنه بهم زنگ زده باشه اما من تماسشو ندیدم. گفتم که من باهاش حرف نزدم رحیم. بس دیگه جانان. دیگه نمیخواد دروغ بگی. من چهره واقعی تو دیدم دیگه، انقدر نمیخواد گولم بزنی. من کی گولت زدم بگو. اوه حالا فهمیدم. این که ادعای عاشقی میکردی از روی دیوونگیت بوده رحیم. میخوای با این کارایی که میکنی از شر اون عشق خلاص بشی رحیم؟ چی شده؟ شما دوباره دعوا رو شروع کردین آره؟ جانان چه خبره؟ شما قول داده بودین که دیگه دعوا نمی کنین. رحیم همیشه دعوا رو شروع میکنه خاله. من اصلا نمیدونم چه شده. چرا رحیم؟ تو جانانو دوست داری نه؟ با این همه سختی به دستش آوردی. باید قدرشو بدونی. به جای اینکه قدرشو بدونی اذیتش میکنی. من دیوونه نیستم که بخوام بی خودی دعوا کنم. ازش بپرس سر چی بوده. من خیلی دوستش دارم، اما حتی امروزم اولویتشون پسریه که نامزدیش باش به هم خورده. از خودش بپرس. اون پسره اسمش چی بود؟ اسکندر. دوستت جانان نه؟ همونی که زیاد اینجا میاد و تو حیاتم باهاش کلی حرف میزنی همونه درسته؟ الان چی میگی؟ دروغت رو شد. چی داری میگی خاله؟ اسکندر کی اومده اینجا؟ من کی تو حیات باهاش حرف زدم؟ خیلی متاسفم جانان. نمیدونستم این مسئله برات اینقدر شخصیه، وگرنه نمیگفتم. ببخشید رحیم. باور کن همش دروغه. من نمیدونم چرا خاله داره این حرفا رو میزنه. نه اسکندر اومده اینجا نه اینکه جانم دیگه دروغ بسه. من احمق بودم که دنبالت بودم و همه کاری برات کردم. حقیقت اینه که تو نه دیروز منو دوست داشتی نه امروز. تنها فرقش این بود که تا دیروز راست میگفتی، ولی امروز ظلم میزنی به چشام و دروغ میگی. من چی فکر میکردم؟ چی کار کردم؟